اکثر آدما فکر میکنن کسی که اشپرشن رو 94 شده یعنی مثل بلبل آلمانی حرف میزنه. نه، قلق داره و من تونستم 94 بشم چون این قلقا رو یاد گرفتم. سلام، اسم من نیلوفره و توی این ویدیو من میخوام بهت بگم که چجوری باید شرایبن و اشپرشن رو برای آزمون B2 گوته بخونی. اگه ویدئوی هوگن و لزن رو ندیدی، پیشنهاد میکنم که اول بری اون ویدیو رو ببینی، چون اونجا یه سری توضیحات پایه‌ای دادم راجع به این که اصلا کلا برنامه‌ریزیم چجوریه و اینا. خب بچه‌ها، اگه برگه برنامه‌ریزی رو یادتون باشه، روز دومش روز شرایبن و اشپرشن بود. خیلی روز دوست داشتنی نیست راسته. باید خیلی زحمت بکشی و متن بنویسی و صحبت کنی و یه خورده واسه من سخت بود راستش. صبح که پا میشیم با شرایبن شروع میکنیم. شرایبن همونطور که میدونید 2 تا تایل داره. تایل اولش شما باید راجع به یک موضوع رندوم یک متنی بنویسی که حداقل 150 کلمه داشته باشه و توی تایل دوم شما باید یک نامه یا یک ایمیل بنویسی که باز حداقل باید 100 کلمه باشه. چیزی که کلا در مورد شرایبن مهمه قدمیتله. قدمیتل چیه؟ احتمالاً میدونین دیگه. قدمیتل یه سری جمله های از قبل حفظ شده هستن که شما اونا رو سر امتحان استفاده میکنی بدون اینکه اصلا بهش فکر کنی. اشتباهی که اکثر آدما میکنن اینه که میان قدمیتلای خیلی پیچیده با جمله های با گرامر و لغت های قلم به سلم حفظ میکنن و فکر میکنن هر چقدر این قدمیتل پیچیده تر باشه انگار که خیلی باسوادترن. ولی بعد اون جمله هایی که قرار از خودشون بنویسن مثلا در حد B1. این تفاوت اصلا قشنگ نیست، چون کسی که داره از شما امتحان میگیره کاملا متوجه میشه که شما اون چیزای خیلی پیچیده رو حفظ کردی و اون چیزای خیلی ساده رو الان داری میگی. بنابراین به نظر من چیزی که راجع به قدمیتل خیلی خیلی مهمه اینه که قدمیتل تا جای ممکن باید ساده باشه، طبیعی باشه، انگار که از زبون خودتون داره گفته میشه. نکنین خیلی کلمات قلم به سلم و پیچیده که حتی خود آلمانی‌ها هم استفاده نمی‌کنن استفاده کنین. حالا این قدمیتل‌ها رو اصلا از کجا پیدا کنیم؟ خود من از یوتیوب پیدا کردم. یوتیوب پر از قدمیتله، یعنی شما راجع به هر موضوعی که سرچ کنین یه سری قدمیتل براتون میاره. یه چیزم دوست دارم اینجا توی پرانتز بگم، وقتی که من کانال یوتیوب زدم لینک اولین ویدیومو واسه یه سری از دوستان فرستادم که نگاه کنن. یه سریاشون بهم گفتن که ما اصلا یوتیوب نداریم و من اینجوری بودم که چی؟ مگه میشه یوتیوب نداشته باشه؟ یوتیوب یک دانشگاه رایگانه. چون من تقریبا دندون پزشکی رو با یوتیوب خوندم، آخرش دانشگاه بهم مدرکمو داد. توی این مسیر یادگیریتون حتما از یوتیوب استفاده کنید، چون یک سورس رایگانه، از همه مهمتر خیلی بهتر از یه سری حالا کورس هاست، چون که شما میتونید بگردین چیزی که مناسب خودتونه رو پیدا کنید. حالا میریم سراغ تایل اول شرایبن. تایل اول همونطور که گفتم یه موضوعی به شما میدن و شما باید راجع به اون موضوع یه متنی بنویسین که متنتون حتما باید 150 کلمه باشه. بعد اینکه یه چند تا متن نوشتین دستتون میاد که 150 تا کلمه تقریبا چقدر میشه، ولی اون اوایل به نظر من بشمرین، چون خیلی مهمه که متنتون کمتر از اون 150 کلمه نباشه. من تایل اول رو میومدم توی ذهنم به 3 تا قسمت تقسیم میکردم: Einleitung، Hauptteil و Zusammenfassung. اینلایتونگمون که خب همون جمله‌ایه که ما حفظ کردیم، در واقع همون قدمیتلمونه، بدون اینکه اصلا فکر کنیم اون چیزی که حفظ کردیم و سریع می‌نویسیم که تایممون سر این قسمت از بین نره. چیزی که من حفظ کرده بودم و توی همه شرایبنام به کار می‌بردم این بود. فرض کنیم که موضوع ما در مورد سوشیال میدین. من شرایبنم رو اینجوری شروع می‌کردم: Soziale Medien ist ein viel diskutiertes oder ein aktuelles Thema unserer heutigen Welt und in diesem Beitrag werde ich meine Gedanken zu diesem Thema teilen. این Einleitung اولا که خیلی ساده نبود، یعنی توش گنتیو داشت و خب مثلا صرف صفت و اینا داشت و از اون طرف هم خیلی پیچیده نبود و آسونه برای حفظ کردن. بعدش میتونیم هاپتتایلمون رو شروع کنیم. هاپتتایل در واقع اون بخشی هستش که ما از دانش زبانی خودمون و خیلی اسپونتان سر امتحان باید بنویسیم که خب
اینو خیلی نمیشه کارش کرد، ولی باز هم یه سری چیزایی هستن که میتونیم حفظ کنیم، خصوصا وقتی که میخوایم جملات رو به هم مرتبط کنیم. این چیزای حفظی خیلی به دردمون میخوره، باعث میشه که پیوستگی متنمون حفظ بشه. در نهایت ما متنمون رو با Zusammenfassung همیشه باید تموم کنیم، یعنی شما همیشه حتی یک جمله هم که شده باید خلاصه کنی و جمع‌بندی کنی چیزی که نوشتی رو. و من همیشه اینجوری تمومش میکردم که Zusammenfassen möchte ich betonen dass bla bla. شما با همین فرمول میای راجع به تک تک موضوعات کتاب پروژکت واسه خودت مینویسی. من کاری که میکردم اون یکی دوتا متن اولمو باز از توی یوتیوب نگاه کردم که دستم بیاد چه شکلیه و بعد بقیه‌شو از خودم مینوشتم. هر چقدرم که سخت بود، هر چقدرم که زمان میگرفت، سعی میکردم از خودم بنویسم. حتما هم توی تایم خودش، یعنی باز تایمر میذاشتم و توی همون زمانی که مشخص شده بود برای نوشتن اون متنم رو مینوشتم. وقتی که متنم تموم میشد میومدم یه دور با دقت میخوندم، اگه به نظرم جایش غلط بود تصحیح میکردم، سرچ میکردم، میدیدم که ببینم مثلا برای این جمله آیا یک معادلی وجود داره که یه خورده بدوتر باشه. حالا میرسیم به تایل دوم schreiben. تایل دوم تایلیه که شما باید توش یک نامه یا یک ایمیل بنویسید. من کلا توی زندگی عادیم هم از ایمیل نوشتن اصلا خوشم نمیاد و این تایل بر من شکنجه بود، چون خیلی هم نمیتونی پیش بینی کنی که راجع به چی میاد. ولی من سعی کردم تا جای ممکن این موضوعاتش رو دسته‌بندی کنم که توی ذهنم راجع به هر موضوع یه قدمیتل داشته باشم که بخوام به کارش ببرم. شما تایل دوم هم باز میای به 3 دسته تقسیم میکنی: Einleitung, Hauptteil, Zusammenfassung. Einleitung معمولاً با این شروع میشه که مثلا sehr geehrte Damen und Herren, ich schreibe Ihnen mitzuteilen dass bla bla. ساده. من معمولاً ساده نگهش می‌داشتم. Hauptteil وقتی که شما اون در مورد اون موضوع میای می‌نویسی و سعی می‌کنی به همه پونکت هایی که توی سوال اشاره شده راجع به همه‌شون یه چیزی بنویسی، یعنی هیچ کدومو سعی کن که جا نندازی. در نهایت هم ما باید ایمیلمون رو یه جوری تمومش کنیم که این تموم کردن خیلی بستگی داره به اینکه موضوع سوال چی باشه. مثلا شما بعضی وقتا میخوای تشکر کنی، بعضی وقتا میخوای عذرخواهی کنی، بعضی وقتا میخوای بگی که من منتظرم که ایمیلمو جواب بدی و خب خیلی چیزای متفاوتی وجود داره، ولی تا حد امکان میشه دسته‌بندیش کرد. مثلا برای تشکر کردن من همیشه اینو میگفتم: Ich bedanke Ihnen im Voraus für Ihre Hilfe und ich stehe Ihnen bei Fragen oder Unklarheiten gerne zur Verfügung. مثلا برای عذرخواهی همیشه میگفتم: Ich entschuldige mich aufrichtig für die Unannehmlichkeiten und die zusätzliche Arbeit, die Ihnen dadurch entstehen wird. در کل چیزی که برای schreiben مهمه اینه که شما همه پونکت های سوال رو راجبش بنویسی. جملاتت باید به هم پیوستگی منطقی داشته باشه و هر کاری میکنی کم ننویس. ذره نیاز به ریچارج و استراحت دارم قبل از ضبط کردن اسپرشن. روزی که امتحان دادم پارتنرم یه دختری بود که سوئیسی بود ولی توی قسمت فرانسوی زبان سوئیس زندگی میکرد و آلمانی اصلا بلد نبود. نمیدونم اصلا چرا اومده بود امتحان داده بود، یعنی قشنگ اینجوری بود که یه روز از خواب پا شده بود و گفت خب من امروز میخوام برم امتحان بدو بدم. اصلا نمیتونست حتی یک جمله بسازه. که امتحان تموم شد و ما با هم اومدیم بیرون، از من پرسید که تو آلمانی هستی؟ و من گفتم که نه. و گفت پس چجوری انقدر خوب آلمانی حرف میزنی؟ و خب من واقعا جوابی نداشتم، چون من اصلا خوب آلمانی حرف نمیزنم، یعنی فقط برای اون امتحان خیلی خوب آماده شده بودم. خب حالا بریم سراغ sprechen، بخشی که خیلی از ماها راجبش استرس داریم و من کاملا درک میکنم که چرا. sprechen ما هم 2 تا تایل داره دیگه. تایل اولش که شما راجع به یک موضوع باید صحبت کنین و تایل دومش که شما با پارتنرتون راجع به یه موضوعی گفتگو میکنین. برای هر 2 تا تایل قبل اینکه شروع کنین یک رو وقت دارین که نوت برداری کنین، چیزایی که تو ذهنتونه رو بنویسین. نباید جمله بنویسین، چون در آخر این نوت‌ها رو تحویل میدین به ممتحن و اون میبینه که شما چی نوشتین. بنابراین باید در حد مثلا کلمه باشه، فقط در حدی که یادتون بمونه قراره چی بگین.
خود اون پرزنت کردنتون هم شما باید مدیریت زمان داشته باشین. نباید اینجوری باشه که مثلا راجع به یه چیزی کلی صحبت کنین بعد در آخر وقت نداشته باشین که بخواین جمع‌بندی کنین کل مسئله رو. باید سعی کنین تا جای ممکن خلاصه نگهش دارین و مفید و مختصر. من میومدم تایل اول رو بازم توی ذهنم به 4 قسمت تقسیم میکردم. قسمت اول که اینلایتونگه، شما توضیح میدی که میخوای چیکار کنی. قسمت دوم هاپت تایله که معمولا اون پونکتاش توی صورت سوال اومده. معمولا اینجوریه که شما باید مثلا راجع به زبان خوندن باید بیای بگی که چه آپشنایی وجود داره برای یاد گرفتن زبان و راجع به هر کدوم یه مزایا و یک معایب، یک مزیت و یک عیب بگی و در نهایت یکی از اون متدا رو بیای دقیق تر توضیح بدی. معمولا همینجوری غالبش. و در آخر هم باید تشکر کنی که به صحبتت گوش دادن. مثلا من همیشه میگفتم sehr geehrte Damen und Herren, das war meine heutige Präsentation. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Und ich stehe Ihnen bei Fragen gerne zur Verfügung. اینجا به راحتی میتونیم اینلایتونگ و اون تشکر آخر رو حفظ کنیم که دیگه اصلا راجع به این فکر نکنیم، حتی نوت برداری هم نکنیم. اتوماتیک شروع کنیم به گفتن اون جمله ها. چیزی که باقی میمونه هاپت تایله. راجع به هاپت تایل هم باز میشه یه سری چیزا رو حفظ کرد و کار رو برای خودمون راحت تر کنیم. مثلا من همیشه میومدم هاپت تایلم رو با این جمله شروع میکردم. Es gibt mehrere Möglichkeiten, mehrere Alternativen, mehrere Methoden, zum Beispiel eine Sprache zu lernen. بعد اون حالا متدا، آلترناتیو و موگلیشکایت ها رو نام میبردم، خیلی ساده نام میبردم و بعد میبردم سراغ فورتایل و نختایل. راجع به هر کدوم شما خیلی کوتاه باید یه مزیت و یک عیب بگی. در نهایت هم هاپت تایلم رو با اون متدی که قرار بود بیشتر راجبش توضیح بدم به پایان میبردم. الان میگفتم die Methode auf die ich näher eingehen möchte ist. نهایت هم تمرین. من حتی مثلا تو خونه داشتم واسه خودم غذا درست میکردم همینجوری داشتم اون مثلا راجع به یه موضوعی توی ذهنم با خودم صحبت میکردم. حالا میریم سراغ تایل دوم. توی تایل دوم شما باید یک گفتگو رو پیش ببرید. خیلی خیلی مهمه که شما یک پارتنر داشته باشین که باش تمرین کنین. من زیر تمام پست‌های اینستاگرام میرفتم مینوشتم بدو و هیچ کس باهم دوست نمیشد. یعنی هیچ کس دلش نمیخواست با من تمرین کنه. در نهایت یه نفر پیدا شد. البته دیگه خیلی دیر بود اما فقط تونستیم که 4 تا موضوع رو با هم تمرین کنیم. ولی سر امتحان موضوع دیسکاشن دقیقاً یکی از اون 4 تا موضوعاتی بود که من قبلا تمرین کرده بودم. اصلا باورم نمیشد. همه میگفتن آره موضوعات بدو تکراریه و اینا. من اصلا باورم نمیشد تا اینکه به چشم دیدم و کاملا همون موضوع اومده بود. اون تایمی که هیچکی باهم دوست نمیشد و هیچ کس باهم تمرین نمیکرد، من به چت جی پی تی روی آورده بودم. کمک کرد چت جی پی تی چون که یه سری نکته هایی رو میگفت که مثلا من بلد نبودم و حتی از روی همونا من میومدم نکته برداری میکردم از چیزایی که چت جی پی تی میگفت. همیشه دیسکاشنامو با این جمله شروع میکردم. میگفتم که Das Thema unserer heutigen Diskussion geht es um die Frage, ob بعد die Frage. دیسکاشن خیلی سخته که شما بخوای غیر میتل حفظ کنید چون اولا که موضوعات خیلی متفاوتن، بعد اینکه بستگی داره طرف مقابل چی میگه. ولی یه چیزی که من حفظ کرده بودم و تقریبا همیشه به کار میبردم این بود. Dieses Thema kann zwar interessant, aber kontrovers sein, weil es viele Vorteile und Nachteile gibt. چیزی که نوتراله دیگه، یعنی واسه هر چیزی میتونی استفاده کنی. داری نوت برداری میکنی راجع به دیسکاشن، سعی کن که راجع به اون موضوع هم مزیت بنویسی هم عیب بنویسی که اگه مثلا طرف مقابلت موافق بود تو مخالف باشی. اینجوری نباشه که همش بگی یا das ist richtig du hast recht. یه کمی باید سپایسی کنی مکالمه رو و بعضی جاها مثلا مخالفت کنی و یک مثلا نختایل بیاری. اگه بخوام جمع‌بندی کنم چیزایی که راجع به اشپرشن گفتم رو، به این میرسیم که راجع به اشپرشن خیلی مهمه که شما قدمیتل‌های مناسب حفظ کنی و سعی کن که توی همون 2-3 تا مدل تست اول قدمیتل‌های مناسب خودتو پیدا کنی که توی امتحانات بعدی حفظ باشی، یعنی already حفظشون باشی و ازشون استفاده کنی. یادت نره که ویدیو رو لایک کنی، کانالم رو سابسکرایب کنی و منتظر ویدیوهای بعدی باشی. مرسی، خداحافظ.